درود بر شما دوستداران هنر رزین. توی این ویدیو میخوایم به بررسی کامل رزین یووی، مزایا و معایبش بپردازیم و همچنین در ادامه یه آموزش جذاب با رزین یووی رو با هم ببینیم. رزین یووی تو زیر مجموعه رزین‌های اپوکسی قرار میگیره، اما یه رزین تک جزئیه. به این معناست که فقط یک جزء داره و هاردنری نداره که ما بخوایم ترکیبش بکنیم. پس چطور خشک میشه؟ زمانی که رزین یووی داخل بطری خودش قرار داره، مثل رزینی که با هاردنر ترکیب نشده کاملا حالت مایع داره. اما بعد از اینکه نور یووی روی این رزین تابش پیدا میکنه، این رزین کاملا سخت میشه و به مرحله پخت خودش میرسه. رزین یووی چطور سخت میشه؟ وقتی که نور یووی به رزین ما میتابه، یه سری زنجیره‌های پلیمری تشکیل میشه و باعث میشه که رزین یووی ما سخت بشه و حالت جامد پیدا بکنه. توی رزین‌های اپوکسی هم واکنش شیمیایی تشکیل میشه، با این تفاوت که کاتالیزور رزین‌های اپوکسی هاردنرش هست، اما رزین یووی تک جزئی و هاردنر نداره. اما در اینجا نور یووی داره به عنوان کاتالیزور عمل میکنه و باعث میشه که رزین ما سخت بشه. یه جورایی هاردنر رزین یووی نور یوویه. توی رزین‌های اپوکسی که رزین با هاردنر ترکیب میشه و بعد واکنش شیمیایی به وجود میاد، بهش میگن واکنش پلیمریزاسیون. اما توی رزین‌های یووی به خاطر اینکه یک نور و تابش اون نور باعث میشه که رزین ما سخت بشه، به این واکنش فوتو پلیمریزاسیون گفته میشه. چه واکنش توی رزین‌های اپوکسی و چه رزین‌های یووی واکنش‌های شیمیایی هستند و گرما تولید می‌کنن. تفاوتی نداره. شما با رزین یووی هم که کار بکنید، کامل میتونید حین کار گرمایی که از رزینتون متساعد میشه رو حس بکنید. میخوایم با هم بررسی بکنیم مزایا و معایب رزین یووی نسبت به رزین اپوکسی چی هست و بعد بررسی بکنیم که آیا اصلا این رزین برای ما مناسب هست یا نه. من همه مزایا و معایبش رو میگم، در ادامه این شما هستید که تصمیم میگیرید آیا از رزین یووی استفاده کنید یا مثل من انتخابتون همچنان رزین اپوکسی باشه. یکی از مزایای رزین یووی نسبت به رزین اپوکسی مرحله پخت خیلی سریعشه. یعنی شما میتونید زیر 30 ثانیه رزینتون رو کاملا جامدش بکنید و خب این زمان برای کسایی که با رزین کار میکنن خیلی تایم فوق العاده و خیلی میتونه تو زمانشون صرفه جویی کنه. مزیت بعدی نسبت به رزین اپوکسی اینه که رزینای یووی زرد نمیشن یا اگر بخوان تغییر رنگی رو داشته باشن، طی سالیان سال یا مدت زمان خیلی بیشتری این تغییر رنگ توشون به وجود میاد. تا اینجا شاید با خودتون فکر بکنین که چقدر رزین خوبیه، هم مرحله پخت خیلی سریع داره، هم با نور داره خشک میشه و هم این رزین زرد نمیشه. خب چرا ما داریم از رزینای اپوکسی استفاده میکنیم؟ یکی از معایب رزین یووی داشتن قیمت خیلی بالاشه. تقریبا هر 30 گرم چیزی حدود 250,000 تومان قیمت داره. مورد بعدی که در مورد رزین‌های یووی وجود داره، دسترسی سخت بهشون. این رزینا وارداتش خیلی ساده نیست و مجموعه‌های محدودی این نوع رزین‌ها رو به فروش میرسونن. این رزینا بیشتر برای کارهای کوچیک و زیورآلات مناسبن یا برای چسبوندن قطعات مختلف. براتون میخوام مثال بزنم. مثلا من برای چسبوندن قطعاتی که داخل چوب و رزین دارم کار میکنم، چون دوست ندارم از چسب 1 2 3 استفاده بکنم، اون قدم نمیتونم صبر بکنم که از خود رزین و هاردنر استفاده بکنم تا قطعم رو به بیس کارم بچسبونم، من ترجیح میدم که تو این مرحله از رزین یووی استفاده کنم. اما برای پروژه‌های بزرگتر مثل یک قطعه دکوراتیو که چیزی حدود 500 گرم رزین توش نیاز هستش، این قیمت میتونه خیلی سرسام‌آور باشه. هر 10 گرم از رزین یووی تقریباً 80,000 تومان میشه. یعنی 100 گرمش میشه 800,000 تومان و هر کیلوش بالای 8 میلیون میتونه قیمت داشته باشه. علاوه بر اون توجیه اقتصادی نداره که من یه قطعه دکوراتیو رو بخوام فقط توش 4 میلیون متریالی به اسم رزین استفاده بکنم. اما تنها محدودیتش برای اجرای کار بزرگ قیمتش نیست. اصلا پیشنهاد نمی کنم که رزین یووی رو برای لایه‌های بیشتر از 1.5 تا 2 میلیمتر توی کاراتون استفاده بکنید. همونطوری که قبلتر گفتم، نور یووی باعث میشه که این رزین حالت جامد پیدا بکنه. اگر که ارتفاع رزین شما از 2 میلیمتر بیشتر باشه، این نور توان اینو نداره که به همه قسمت‌های رزین یووی بتابه و اونو سخت کنه.
خیلی از ما فکر میکنیم حالا که یه ماده جدیدی اومده که خیلی میتونیم کارهای خارق‌العاده تر باهاش بکنیم، یه سری ویژگی‌های جدید و جذاب داره که قبل‌تر اصلا این ویژگی‌ها رو توی ماده دیگه ندیده بودیم، تصمیم میگیریم که خریداری بکنیم و باهاش کار بکنیم. اما دونستن معایبش در کنار مزایایی که داره خیلی بهتر میتونه به ما کمک بکنه تا تصمیم گیری بهتر و عاقلانه تری داشته باشیم. عیب بعدی که من به شخص توی رزین یووی میبینم اینه که نمیشه از رنگ‌های معمولی رزین اپوکسی توش استفاده کرد. یعنی رزین اپوکسی با هر رنگی ترکیب میشه، هر بلایی سرش بیاریم تفلک یه جوری پاسخگوی کار ما هست. اما رزین یووی به شدت توی مرحله پلیمریزاسیونش حساس هست و هر ماده‌ای رو نمیتونیم بهش اضافه بکنیم. حتی گل‌هایی که داریم توش کار میکنیم کاملا باید حالت ورقه‌ای و نازک داشته باشه و همچنین نمیتونیم از رنگ‌های جوهری رزین اپوکسی که بر پای الکل داخل این رزین استفاده کنیم. یکی دیگه از معایب رزین یووی اینه که ممکنه به صورت کاملا یک دست خشک نشه. این یعنی چی؟ یعنی اینکه بعد از اینکه شما لامپ یووی رو از روی کارتون برداشتین ببینید که همچنان کارتون چسبنده است، یا متوجه بشید که یه قسمت از کار خودش رو نگرفته و بقیه قسمت کار کاملا خشک شدن. این به نظر من رومخترین ویژگی این رزینه. اگر که کار کردین یه قسمت از رزینتون خشک نشده بود، باید با یه پد الکلی اون قسمت رو کاملا تمیزش بکنید و مجدد با یک لایه رزین یووی دیگه تمدیدش بکنید تا سطح صافی داشته باشید. باید اضافه بکنم که یه ویژگی خیلی جالبی توی رزین یووی هم وجود داره. اونم این هستش که علاوه بر این که با نور یووی یا لامپ یووی کامل خشک میشه و سخت میشه، با نور خورشید هم همین اتفاق براش میفته. با این تفاوت که مثلا اگه با نور یووی 30 ثانیه تا 60 ثانیه تابش کافی باشه تا رزین من سخت بشه، من میتونم رزینم رو با نور خورشید توی 10 دقیقه کاملا سختش کنم. به همین دلیل خیلی از کلیپ‌های خارجی رو می‌بینین که توی حجم خیلی بیشتر رزین دارن کار میکنن و خب دستگاهی برای خشک کردنش توی اون ابعاد وجود نداره. چیکار میکنن؟ از نور خورشید استفاده میکنن. اما همچنان محدودیت اعمال لایه‌ها تا 2 میلیمتر برای اونها هم وجود داره. من که نمیتونم صبر بکنم 10 روز وایستم 2 میل رو کارم رزین بریزم. محدودیت بعدی که در مورد رزین یووی وجود داره این هستش که خیلی حالت سختی زیادی نداره. یعنی مثل رزین اپوکسی کاملا سخت نمیشه. پس در نتیجه برای کارهایی مثل چوب و رزین یا کارهایی که به تراش و پرداخت نیاز دارن اصلا مناسب نیست. چقدر عیب و ایراد گذاشتم من روی رزین بنده خدا. اما خب رزین یووی عیب دیگه هم داره علاوه بر تمام اینایی که گفتم. اونم اینه که بعد از گذشت مدت زمان چند ماه این رزین کاملا حالت ابری و کدر پیدا میکنه. این رزین پولیش پذیری خوبی نداره. من تو قطعات رزین یووی که ساختم و به سختی مناسبی هم رسیده بودن، وقتی که تصمیم گرفتم یک مقدار شفافیتش رو با پولیش بیشتر بکنم، نتیجه کاملا منفی ازش گرفتم. این رزین اصلا با پولیش پرداخت نمیشه و براق نمیشه. این عیبم به عیبای دیگه‌اش اضافه میکنم. یه سری نکات ایمنی هم اینجا باید اضافه بکنم که خیلی مهمه تا بدونیم. توی خیلی از سایت‌های خارجی خیلی مقاله‌های مختلفی که در مورد رزین یووی نوشته شده بود، روی این موضوع تاکید داشت که این رزین حساسیت ایجاد نمی‌کنه، هیچ نکته ایمنی خاصی هم نیاز نداره، مثل رزینای اپوکسی واکنش شیمیایی نداره که نیاز باشه شما ماسک بزنید. اما زمانی که با این رزین کار کردم متوجه شدم که هم تولید گرما داره، یعنی همونجای واکنش شیمیایی داره اتفاق میفته، و همین که یک بویی از قطعه متساعد شد که برای من خوشایند نبود و ترجیح دادم از ماسک استفاده کنم. پس به شما هم پیشنهاد میدم هم از دستکش و هم از ماسک استفاده کنید. مورد بعدی که هست، چه برای ناخنکارا چه برای کسایی که با رزین یووی دارن کار میکنن و کلا با نور یووی در تماس هستن، باید حتما از دستکش یا ضد آفتاب استفاده بکنین. به این دلیل که نور یووی به مرور زمان میتونه به پوست دست شما آسیب بزنه و خیلی تحقیقات زیادی در موردش انجام شده که میتونه برای پوست سرطانزا باشه. پس استفاده از ضد آفتاب یا دستکش حتما پیشنهاد میشه. با این حال که همچنان انتخاب اول و آخر من برای اجرای قطعات رزینیم رزین اپوکسی 2 جزئی خودمونه، اما من یک مورد استفاده بسیار خوب برای رزین یووی دارم و اون هم اینه که قطعاتی رو که میخوام خیلی با سرعت زیادی پرایمرش بکنم یا روی سطح چوبم بچسبونم، از رزین یووی استفاده میکنم. در نهایت این شما هستین که تصمیم میگیرید از چه نوع رزینی استفاده بکنید. وظیفه من اینجا آگاه سازی بود و گفتن تمامی مزایا، معایبش و اصول ایمنی کار با رزین یووی. در ادامه در خدمتتون هستم با آموزش خیلی جذاب با رزین یووی که خیلی خوشحال میشم تا پایان این ویدیو همراه من باشید.
برای ساخت این کار نیاز دارم به چسب پهن. یک مقدار از چسب رو جدا میکنم و روی میز کارم قرار میدم. سطح چسبناکش باید رو به صورتم باشه. رکابم رو روی چسبم قرار میدم، بعد حرکتش میدم تا کاملا با چسبم فیکس بشه. با 2 تیکه چسب کارم رو مهار میکنم تا موقع طراحی حرکت نکنه. تیوب رزین یوویمو برمیدارم و رزین رو داخل کار میریزم. نکته که وجود داره اینه که باید سر بطری کاملا تو رزین غرق بشه، اینجوری حداقل میزان حبابو تو کارتون دارید. حالا با استفاده از قلمو حباب هایی که گوشه های رکابم گیر افتاده رو در میارم، به خاطر اینکه اگه با نور یووی تو این مرحله بهش تابش بدیم این حبابا داخل کار گیر میکنه. با استفاده از قلمویی که به رزین آغشته است گلا رو دونه دونه برمیدارم و طراحی کارم رو انجام میدم. نکته مهم اینه که باید گلا رو فشار بدم و داخل رزین یوویم غرق کنم. هم حبابای گلا میاد بیرون و همینطوری دیگه تابش نور یووی باعث سوختن گلام نمیشه. از مقداری ورق استیل برای طراحی کارم استفاده میکنم. نور یووی رو به مدت 30 ثانیه روی سطح کارم میگیرم تا کاملا کارم سخت بشه. این تایم میتونه تا 40 ثانیه یا 60 ثانیه هم ادامه داشته باشه. شما همچنین میتونین بدون لامپ با استفاده از نور مستقیم خورشید کاراتون رو خشک کنید. تایمش حدود 10 دقیقه است. به همین دلیله که بطریای رزین یووی ما توی ظروف کاملا تیره هستن و باید دور از تابش خورشید باشه وگرنه کاملا میبنده. بلافاصله بعد از اینکه لامپو برداشتم لایه بعدی رزین رو روی کارم میریزم و باز با یه قلم و اطراف و گوشه های کارم رو صاف میکنم تا این رزین کاملا یک دست پخش بشه. مجددا نور یووی رو به مدت 30 ثانیه روی کارم قرار میدم. سطح کاری که با رزین یووی انجام میشه نمیشه که خیلی مهدب باشه و شما نمیتونید انتظار اون سطح گنبدی یا صاف و صیقلی که از رزین اپوکسی دارین و از رزین یووی داشته باشید. قطعم رو از چسب جدا میکنم و پشت قطعم رو اگر که دیدم تمیزه و نیازی نداره با استون چسبش رو پاک بکنم مجددا با یک لایه دیگه رزین یووی کاور میکنم. بعد از این مرحله مجددا 15 تا 30 ثانیه لامپ یووی رو روی قطعم قرار میدم و بعد از اون کار من آماده هست که یک بست بهش وصل بکنم و بعد زنجیر رو از داخلش رد بکنم. اون وقت کار من آماده است. اینم شد نتیجه کار که امیدوارم از دیدنش لذت برده باشین. من توی رکاب دایره شکل و همچنین توی رکاب به شکل ستاره چند تا کار ساختم و حالا میریم سراغ استفاده بعدی رزین یووی. همونطور که توی ویدیو اصلی بهتون گفتم من برای چسبوندن قطعاتم به سطح چوبم از رزین یووی استفاده میکنم. اینجا یه تاج فلزی دارم که یک مقدار آغشتش میکنم به رزین یووی و روی سطح چوبم قرارش میدم. در همون حین که زاویه‌اش رو مشخص کردم نور یووی رو به قطعه میتابونم. پیشنهاد میکنم حتما از ضد آفتاب یا دستکش استفاده کنید. از تمام زوایا نور یووی رو به قطعه میتابونم تا کاملا فیکس بشه و به سختی مناسب برسه. این بهترین مورد استفاده هست که من از رزین یووی پیدا کردم. ممنونم ازتون که تا پایان این ویدیو همراه من بودین. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. لطفاً کانال منو سابسکرایب کنید و زنگوله رو حتما فعال کنید تا ویدیوهای جدید براتون نمایش داده بشه. تا ویدیوی دیگه، بدرود.